میدونستید که شتاب دهنده های ذرات از شاهکار مهندسی هستن؟ این شاهکارها ذراتی مثل پروتون، الکترون یا اتم هایی که یه بار الکتریکی دارن و خنثی نباشن و یا هر ذره‌ای که بار الکتریکی داشته باشه رو به حرکت در میارن، به اون انرژی میدن و در نقطه‌ای که به اون آشکارساز شتاب دهنده میگن اونها رو به هم برخورد میدن و در نتیجه این برخوردها انرژی هایی آزاد میشن که میتونه از این انرژی ها یه سری ذرات بنیادین دیگه شکل بگیرن و سنسورهای حساس اون قسمت آشکارساز اینها رو تشخیص اطلاعاتی در مورد دنیا زیر اتمی به ما بده. حالا این شاهکارهای مهندسی چطوری ساخته میشن و چطوری ذرات رو به حرکت در میارن؟ با من همراه باشید. اول یه توضیح در مورد ذرات بنیادین میدن. ذرات بنیادین همونجوری که از اسمشون معلومه الفبای جهان ما هستن. این جهان ما از اونها ساخته شده. در مورد بعضی از این ذرات در ویدیوهای قبلی صحبت کردم و در آینده هم یه ویدیو کامل در موردشون خواهم ساخت. برای اینکه بشه به ذرات انرژی داد، باید اونها رو در میدانهای الکتریکی قرار بدیم. ساده ترین راه ایجاد یه میدان الکتریکی اینه که دو تا صفحه رسانا داشته باشیم، یه سیم از هر کدوم به یه باتری وصل کنیم، بعد اون وقت این وسط یه میدان الکتریکی به وجود میاد که اگه یه ذره واردش شه میتونه بهش انرژی داده بشه. و خب طبیعیه که برای اینکه مقدار انرژی رو بالا ببریم یا باید تعداد این صفحات رو بیشتر کنیم یا باید مقدار انرژی باتری رو بالا ببریم که خب این هم محدودیت‌هایی داره. به شتاب دهنده هایی که با استفاده از روش زیاد کردن تعداد این صفحات کنار هم ساخته میشن شتاب دهنده های خطی میگن. اینو شتاب دهنده هم که بزرگترینشون استنفورد در آمریکا است که طولش 3.2 کیلومتره، زیاد بهینه نیستن، چون برای اینکه بشه یه سری تحقیقات سطح بالا علمی رو انجام داد باید طول اونا به 100 کیلومتر برسه که فعلا غیر ممکنه. راه حل این مشکل اینه که بیایم ذرات رو در یه مسیر دایره‌ای قرار بدیم و در یه مکان خاص به این ذرات شتاب بدیم. البته در روش دو صفحه اگه بار الکتریکی این دو صفحه زیاد بشه میتونه این وسط تخلیه الکتریکی یا همون جرقه اتفاق بیفته. برای حل این مشکل میان از پدیده تشدید استفاده میکنن. اگه ما یه محفظه‌ای رو داشته باشیم و یه میدان الکترومغناطیسی رو بفرستیم داخل این محفظه، اون میدان قوی میشه، میتونه به این ذرات شتاب بده و اونها رو به حرکت در بیاره. حالا چطوری با استفاده از میدان الکترومغناطیسی میتونن این کارو انجام بدن؟ میدان الکترومغناطیسی میدانهای الکتریکی و مغناطیسی عمود بر همه که ما توی این بحث تشدید با میدان الکتریکی اون کار داریم و اگه این میدان وارد یه حفره بشه میتونه با انعکاس اون قوی بشه و به این ذرات انرژی بده. این کار علاوه بر شتاب دادن به ذرات این مزیت دیگه هم داره، چون این میدان متغیره میتونیم حساب کنیم زمانی که این میدان در حد اکثر میدان مقدار خودش در یه سمتیه، یه دسته پروتون و در حد اکثر مقدار خودش در یه سمت دیگه یه دسته دیگه پروتون یا هر ذره دیگه رو بفرستیم داخل و بهشون انرژی بدیم و در نهایت در یه نقطه اونها رو به هم برخورد بدیم. از این بحثا که بگذریم، یه مشکل دیگه که در شتاب دهنده های دایره‌ای وجود داره قانون اول حرکت نیوتونه، یعنی همون اینرسی. این قانون به ما میگه که اگه ذره‌ای که داره حرکت میکنه دلش میخواد روی همون مسیری که داره حرکت میکنه بمونه و اگه بخواد که مسیر حرکتش تغییر کنه یا وایسه باید به اون یه نیروی وارد شه. در شتاب دهنده این نیرو رو با استفاده از امواج مغناطیسی وارد میکنن. طبق قوانین الکترومغناطیس اگه ما یه ذره رو در میدان مغناطیسی قرار بدیم، یه نیرو بر عمود جهت حرکت و یه نیرو بر عمود جهت میدان مغناطیسی به اون وارد میشه. اگه یه ذره‌ای که داره در شتاب دهنده حرکت میکنه در میدان‌های مغناطیسی قرار بگیره، یه نیروی رو به مرکز بهش وارد میشه. این کار میتونه باعث حرکت اون ذره بشه. البته به همین راحتی هم نیست. اولا برای ایجاد چنین میدان مغناطیسی نمیشه از آهنرباهای معمولی استفاده کرد، چون قدرت قوی‌ترین آهنرباهایی هم که وجود دارن کمتر از چیزی که بشه این کارو باهاش انجام داد و باید بشه که انرژیشو کنترل کرد، چون وقتی که سرعت میره بالا کنترل این پروتون هم سخت‌تر میشه. پس بعد از آهنرباهای الکتریک استفاده کرد. و دوما برای اینکه از انحراف‌های احتمالی جلوگیری کنن از آهنرباهایی با 4، 6 و یا 8 قطب استفاده میکنن. و سوما برای اینکه این آهنرباها رو با استفاده از جریان الکتریکی به وجود بیارن نمیتونن از سیم‌های معمولی استفاده کنن، چون سیمی تحمل چنین جریانی رو نداره و بلافاصله آتیش میگیره. پس بعد از سیم‌های ابررسان‌ها استفاده کنن. در مورد ابررسان‌ها در آینده ویدیو خواهم ساخت. فعلا در همین حد بگم که موادی هستن که در دماهای خیلی پایین، یعنی نزدیک به صفر مطلق، هیچ مقاومتی در برابر جریان ندارن و میتونن بدون تولید هیچ گرمایی جریان از خودشون عبور بدن.
برای ایجاد چنین آهنرباهایی باید از هلیوم مایع استفاده کرد که تهیهش کار آسونی نیست. فرآیند آماده سازی آهنرباها که بهش آموزش آهنربا میگن خیلی مهمه و تعیین کننده قدرت نهایی اون شتاب دهنده است. به همراه اینا باید طول کل شتاب دهنده خلا باشه که خلایی که داخل اون شتاب دهنده است از خلای خارج از جو زمین هم کامل تره. و در آخر بیایید در مورد بزرگترین شتاب دهنده ساخته شده دست بشر یعنی LHC واقع در آزمایشگاه سرن در مرز بین سوئیس و فرانسه صحبت کنیم. پیمان نامه تأسیس سرن به 29 دسامبر سال 1954 برمیگرده که توسط 11 کشور امضا شد و در سالهای بعد به اون هی اضافه شد. هزینه این پروژه در سال 1998 7 میلیارد دلار برآورد شد و به همراه 3 میلیارد دلار هزینه‌های جانبی و 1 میلیارد دلار هزینه نگهداری سالانه. این لیست کشورهایی که در سرن عضو هستند. این شتاب دهنده دارای بخش‌های مختلفیه که هر بخش یه مقدار انرژی و سرعت رو به اون ذرات میده و بخش آخر 27 کیلومتره که شامل بیش از 1200 آهنربا که هر کدوم 15 متر طول دارن و بیش از 35 تن وزن دارن وجود داره. قدرت LHC چیزی حدود 13.6 ترا الکترولته. الکترولت یه واحد اندازه‌گیریه که معادل حرکت یه الکترون از یه سیم با اختلاف پتانسیل یه ولته. این انرژی تقسیم بر 2 میشه برای هر دسته پروتونی که دارن داخل این شتاب دهنده حرکت میکنن و در هنگام برخورد که این 13.6 ترا الکترون ولت وجود داره. اگه ما این 13.6 ترا الکترون ولت رو به واحدهای معمولی تبدیل کنیم میشه چیزی حدود 2 میکروژول. انرژی کمیه، معادل انرژی پرتاب شدن یک قطره از فاصله 2 سانتی متری به روی آبه. این انرژی تا زمانی کمه که بر روی پروتون اعمال نشه. در این صورت انرژی خیلی زیادیه. هنگام برخورد در محل آشکارساز بیش از 1 پتابایت اطلاعات آزاد میشه که باید ذخیره شه تا بعداً تحلیل شه. این شتاب دهنده تا حالا کشفیات زیادی داشته که مهمترینشون بوزون هیگز بوده که بعداً در موردش صحبت می‌کنیم. نظر شما در مورد شتاب دهنده ها چیه؟ آیا ارزشش داره که این همه هزینه روشون بکنیم تا صرفاً به کشفیاتی در دنیای ریز اتمی برسیم؟ منتظر نظرتون هستم. تا ویدیوی بعد، با امید دیدار.